هر ساله روز جهانی علم در خدمت صلح و توسعه برای یادآوری اهمیت علم در ایجاد دنیایی عادلانه‌تر و صلح آمیزتر گرامی داشته می شود. این نامگذاری از سوی یونسکو به منظور برجسته کردن نقشی است که علم می تواند در بهبود زندگی بشر، حفظ محیط زیست و کاهش نابرابری‌ها ایفا کند. زمانی که علم به جای خدمت به رفاه و صلح به ابزاری برای جنگ و قدرت طلبی تبدیل شود، عواقب ویرانگری به دنبال خواهد داشت. استفاده نظامی از فناوری‌ها تخریب محیط زیست و تشدید تغییرات اقلیمی را به همراه داشته و ترس و ناامنی را در میان ملت‌ها افزایش داده است و باعث شده که اعتماد عمومی به علم کاهش پیدا کند. وقتی علم در مسیر صلح و همبستگی به کار گرفته شود، امید و همکاری را در دل ملت‌ها زنده می‌کند و ارتباط انسان‌ها با یکدیگر و با طبیعت را تقویت می‌کند و در واقع این انتخاب بشر است که علم را در مسیر صلح و یا خیانت به بشریت هدایت کند. در این خصوص نظریه‌های مهمی همچون شبکه شعور کیهانی و میدان‌های شعوری تا مطرح و ارائه گردید و در سال 2020 علمی به نام ساینس فکت معرفی شد که از علوم رایج برای اثبات اثرات میدان‌های شعوری تا بر ماده و انرژی استفاده می‌کند. همچنین در سال 2022 ژورنال علمی کازموینتل تأسیس شد. این ژورنال پژوهش‌های معتبری را در زمینه میدان‌های شعوری تا در رشته‌هایی مانند زیست شناسی، فیزیک، مهندسی، پزشکی، علوم اعصاب و روانشناسی منتشر می‌کند. همچنین سازمان صلح طاهری معتقد است که تا انسان به فلسفه وجودی خود پی نبرد، دنیا را صرفاً عرصه‌ای برای تنازع بقا و انحصار طلبی می‌بیند و گسترش معرفت جویی را راه تحقق این هدف متعالی می‌داند. معرفت پژوهی یکی از ابعاد فعالیتش این هست که گسترش صلح رو بتونه بده که خب حالا این نه به عنوان هدف بلکه به عنوان یک وسیله هست. در این راستا فلسفه اینتر یونیورسالیسم معرفی می شود تا یادآور این باشد که زمین به همه انسان‌ها تعلق دارد و باید از جنگ، تخریب طبیعت و ظلم جلوگیری کرد. همچنین با درک مفهوم مقام صالح که بر صلح با خدا، طبیعت، خود و دیگران تاکید دارد، تلاش برای گسترش صلح جهانی ضروری است. صلح و صفا هم یک وسیله است که ما بتونیم در کنار هم دیگه زندگی مسالمت آمیزی داشته باشیم، بلکه به اون اصل ماجرا بپردازیم و اون چیزی رو که باید پیدا کنیم به اون برسیم، اونو پیدا بکنیم که ما برای چی هستیم، کجا میریم، هدفمون چیه و اینها رو در واقع بهش برسیم. وگرنه حالا صلح و صفا هم باشه، ولی ما وقتی که صلح و صفا باشه معناش اینه که انسان یه بودی از فلسفه خلقت خودشو فهمیده اینجا برای جنگ و جدال و این از دست اون بگیره، اون از دست این بگیره، این به اونجا لشکر بکشینه، از اونجا نمیدونم چیکار کنه، این دفاع کنه، اون نمیدونم جونشو بده، این چیکار کنه، نیست. و در پایان به این نتیجه میتوان رسید که معرفت نقش بینابینی در هدایت علم به سوی صلح و خدمت به بشریت دارد و به عنوان قطب نمای علم آن را از افراط دور می کند و به مسیری مسئولانه و انسانی هدایت می کند. و علم همراه با معرفت به ابزاری برای حل مشکلات جهانی مانند فقر، نابرابری و تخریب محیط زیست تبدیل می شود و به جای تهدید، نوید بخش صلحی پایدار خواهد بود.